تحقیقات نشون داده درصد سکته، چه سکته قلبی و چه ایست مغزی و چه سکته پوستی، سکته پوستی هم داریم که منجر میشه به همین بیماری های پوستی. میگه در کسانی بیشتره که حب انتقام دارن و شب با کینه ها میخوابن، نمیتونن خودشونو خلاص بکنن. میگن اگر کسی بتونه گذشت بکنه و حب انتقام از دلش دور بکنه، هیچ موقع در عمرش سکته نمیکنه. معمولا کسی سکته میکنه اون خودش راحت کرده دیگه، کسی که خودخوری میکنه. اسلام چقدر تأکید کرده بر گذشت، گفته حتی اگر قاتل عمد بچت باشه. و ان تعفو خیر لکم، اگه گذشت بکنی خدا میگه خیره برای تو. حالا چقدر خیره، چه خیریه، فقط خودش میدونه. و ان تعفو خیر لکم. اینا رو بریزیم دور. اگر قرار بود کسی انتقام بگیره، رسول الله صلی الله علیه و سلم باید از ابو سفیان انتقام میگرفت، از اهل مکه انتقام میگرفت، از هند انتقام میگرفت. هند جگرخوار که 21 سال مبارزه کرده و جگر حمزه رو به دندان گرفت و حمزه رو مسله کرد، ولی پیامبر صلی الله علیه و سلم در فتح مکه گفت کسی که به خانه ابو سفیان پناهنده بشه در امانه. هیچ موقع پیامبر بزرگی رو در زمانی که در جاهلیت بود بعد از اینکه قدرت گرفت ذلیل نکرد، حتی اگر بر دینش هم نبوده. پیشنهاد اسلام بهش داد، ولی قبل از اینکه اسلام بیاره ابو سفیان گفت هر کسی به خانه ابو سفیان هم پناهنده شد در امانه، هر کسی به خانه خودش پناهنده شد در قفل کرد در امانه، هر کسی به مسجد الحرام پناهنده شد در امانه، مگر کسی که بهشتیه حب انتقام در دلش هست، میخواد همه رو بهشتی بکنه. میخواد همه رو بهشتی بکنه. گفت همه تون برید که همه تون آزادید، اذهبوا فانتم طلقاء. هند برو، نگو مسلمانم بشو، این شمشیر رو گردنت یا بگو لا اله الا الله یا رگت شریان تو قطع میکنم. و ابو سفیان نگفت که یا بگو این شمشیر رو گذاشتم گردنت یا بگو لا اله الا الله یا قطعش میکنم. پیامبر صلی الله علیه و سلم کسی بود که دوست نداشت خودش تنها به بهشت بره، واقعا بهشت مال خودشه، خود فردوس مال خودشه. مقامی که پیامبر داره صلی الله علیه و سلم جبرائیل نداشته. بلغ العلا به کماله، کشف الدجا به جماله، حسنت جمیع خصاله و رفعنا لک ذکرک. به جای رسید که جبرائیل توقف کرد. 7 تا معراج جبرائیل رفت همراه پیامبر، 2 تا معراج باقی مانده توقف کرد، گفت که اگه یک ذره جلوتر بیام نور خداوندی بال و پرمو میسوزونه، خود تنها برو. به سدرة المنتهی و عرش خدا و مقام قلم دیگه هر ستا خودش رفت. محمد صلی الله علیه وسلم اونقدر صلح طلب بود و دنبال دوستی بود و محبتش خالص بود و توصیه هاش همش منشأش خیر و برکت و مهربانی و رحمت و رأفت و شفقت بود و دوست نداشت خودش تنها به بهشت بره، به سعادت برسه. دوست داشت که کل امتش رو در بهشت همراهش ببینه. مگر ما امت اون نیستیم؟
چرا ما راضی میشیم که برادران و خواهرانمون بسوزن، برباد برد سرمایه هاشون، خودمون تنها نجات پیدا کنیم؟ موسی سوال کرد از پروردگار: ما ادنا اهل الجنت منزلتا، پایین ترین رتبه در بهشت مال کیه؟ پایین ترین درجه و رتبه. سوال کرد حضرت موسی. قال، جواب شنید: هو رجل یجیء بعد ما ادخل اهل الجنت الجنه. از جانب پروردگار جواب شنید که مردی است بعد از این که کل اهل بهشت وارد بهشت شدن، این آقا میاد داخل میشه. بعد از همه وارد شدن، بعد ما ادخل هو رجل یجیء، مردی است که می آید بعد از اون که کل اهل بهشت وارد شدن، حالا میخواد دران رو ببندن. فیقال له، به او گفته می شود: ادخل الجنت، برو داخل شو، ادخل الجنت. فیقول: ای رب کیف وقد نزل الناس منازلهم. ای رب، پروردگار، چطوری من برم؟ هرچی جا بود همه گرفتن دیگه، هر کسی تو جای خودش مستقر شد. و اخذوا اخذاتهم، هرچی سهمشون بود گرفتن. اخذوا، این سهم توست، این سهم توست، این سهم توست، گرفتن. فیقال له، به او گفته می شود: اترضی ان یکون لک مثل ملک ملک من ملوک الدنیا. دیگه از جانب خدا بهش گفته شد: تو راضی میشی که به اندازه ملک یک پادشاهی در دنیا مال تو باشه؟ حالا تو آخرین نفری. فیقول رضیت ربه، راضی شدم به اندازه ملک یک پادشاه دنیا. من مفلسی بیش نبودم در دنیا، دیگه راضی شدم. فیقول لک ذلک، به او گفته می شود مال توست. و مثله و مثله و مثله و مثله، 1 و 2 و 3 و 4، یعنی به اندازه 4 برابر ممتلکات یک پادشاه روی زمین. فیقول فی الخامسة رضیت ربی، اون مرد در بار 5 میگه راضی شدم ای رب. فیقول هذا لک و 10 امثاله، ربش میگه این برای تو و 10 برابر مثل همین. راضی شدی؟ ولک ما اشتهت نفسک و لذت عینک، و برای تو علاوه بر این 10 برابر هرچی که نفست اشتها بکنه و هرچی که چشمت از اون لذت ببره تو بهشت. فیقول رضیتو، میگه ای رب راضی شدم. حضرت موسی دوباره کنجکاو شد، گفت فاعلاهم منزلتا یا رب، این پایین ترین بود. خودمون که همیشه دنبال نگهبانی و نوکری هستیم و خدمتگزاری تو بهشت، هم نگهبان دم درم بکنن. حضرت موسی گفت رب فاعلاهم منزلتا، بالاترینش. قال اولئک الذین اردت غرست کرامتهم بیدی، اونهای کسانی هستن که اراده من بود، اونطوری که من خواستم بودن، کرامت اونها و شخصیت اونها را خودم با دست خودم کاشتم. بعضی بندگان خدا واقعا عجیبن. برید اوصاف صالحین بخونید.